به حق فاطمه سلام الله علیها دختران بردارم 10 مرتبه همه با هم بالحسنه بالحسنه خدایا به حق امام مجتبی کریم اهل بیت به همه با هم بالحسین بالحسین خدایا به حق امام حسین حرارت محبت امام حسین رو تو وجود خودمون و بچه‌هامون و نسلمون روز به روز بیشتر کن.